بزرگترین دروغی که از بچگی بهت گفتن اینه تو محدودیت داری. بهت گفتن نمیتونی هر چیزی رو که میخوای داشته باشی. بهت گفتن واقع بین باش. بهت گفتن رویاهای بزرگ فقط برای آدمای خاصه. اما حقیقت چیز دیگه ایه. تمام اینا فقط یه دروغ بزرگه. تو همون قدری که باور کنی قدرت داری. زندگی تو رو افکارت میسازه، نه محدودیت هایی که دیگران بهت القا کردن. پس دفعه بعدی اگه خواستی رویاهاتو سرکوب کنی، یادت باشه هیچ محدودیتی وجود نداره جز اون چیزی که توی ذهنت ساختی.